یکی دیگه هم رفت. بازم امیر یکی از بیمارامو گرفت. اینطوری نمیشه. اگه همه بیمارام قراره برن پیش امیر، اون وقت پس من چی کار کنم؟ باید یه قانونی وجود داشته باشه. همه بیمارا نباید برن پیش امیر. اینجوری نمیشه که. امروز هم اینطوریه. اوف چه داغه. حالتون خوبه؟ میدونی انرژی زندگی کردن ندارم. ای بابا، من افسونم، متخصص پوست. چه خوب. منم زندگیم. مربی یاشار بهتر. مربی زندگی بهتر. اسمم یاشاره. هیچ شدم. چی میگه؟ حالش خوب نیست اصلا. الیف، تو خوبی؟ بله آقای دکتر. حالا آقا سینان که دیروز عملش کردم بد شده. بله دکتر. سعی کرده بهم زنگ بزنه اما نتونسته. چرا خبر ندادی؟ نخواستم نصف شب مزاحمتون بشم. چیز مهمی این هم منم که تصمیم میگیرم مهمه یا نه. تلفن من 24 ساعته روشنه. بیمار هر وقت خواست باید زنگ بزنه. اینقدر بی توجه نیستیم که آدما رو عمل کنیم و وقتی نیاز داشتن تنهاشون بذاریم. فهمیدی؟ معذرت میخوام دکتر. امروز تو نمیای. هلال میاد.